سلام دوستای گلم، امیدوارم هر کجای دنیا که باشین حال دلتون خوب باشه. امروز میخوام طرز تهیه یه چیزکیک ساده و خوشمزه رو بهتون آموزش بدیم. امروز ما احتیاج داریم به پنیر خامه‌ای، 2 تا پک پنیر لازم داریم، پنیر خامه‌ای لازم داریم و یا اینکه 226 گرم پنیر خامه‌ای. حتما باید این پنیر خامه‌ای رو بذارین روی کانتر 3-4 ساعتی بمونه که نرم بشه. 2 تا تخم مرغ احتیاج داریم، 1/4 قاشق چای خوری نمک احتیاج داریم، 1 قاشق چای خوری وانیلا احتیاج داریم و 1 کاپ ما شکر احتیاج داریم. ولی اگر شما شکر رو استفاده نمی کنین میتونین از بلوبری و که من امروز میخوام از بلوبری استفاده کنم. این مربای بلوبری توی آمریکا ما این کنا رو داریم که هم مال بلوبریش هست، مال گیلاسش هست با طعم‌های مختلف. ولی اگر ایران ندارین با هر مربای خونگی میتونین اینو درست کنین. فقط 1 کاپ میخوایم، آلبالو میتونین استفاده کنین، گیلاس یا توت فرنگی، این دیگه بستگی به شما داره. پس به جای شکر ما از این مربا استفاده میکنیم. برای بیسش ما توی آمریکا اینا آماده هست، مال با بیسکویت درست شده است، با گردوش هم هست، با اوریو کوکی هم هست، چیزای مختلف ما داریم. امروز من فقط با همین بیسکویت معمولی استفاده کردم، ولی شما میتونین تو ایران از هر بیسکویتی که استفاده میکنین میتونین خوردش کنین و با کره یعنی مخلوطش کنین و زیر پیرکستون بذارین و بعد چیزکیک رو میریزیم روشو که میره توی گاز. حالا بریم که بهتون بگم ما اینا چجوری درست میکنیم. درست کردنش خیلی خیلی ساده است. الان من این پنیرا رو میریزم تو میبندیم. الان پنیر من مخلوط شده. من این 2 تا تخم مرغ ها رو میریزم توش. نمک، وانیل، الان من اینو بازش میکنم و یه دونه مخلوطش میکنیم، زیر و روش میکنیم که زیرش چیزی باشه که همه چی با هم دیگه مخلوط بشه. اوکی. الان بلوبری رو اضافه میکنم. دوباره سرش رو میذاریم و 2-3 دقیقه اوکی. That's it. این الان آماده است. من الان اینو درش میاریم و مخلوطش میکنیم.
اوکی بچه ها، الان این میره توی درجه 380 فارنهایت یا 180 درجه سانتیگراد برای ایران و یه چیزی حدود 40 تا 50 دقیقه این طول میکشه. وقتی که اینو درست شد بعد بذاریمش بیرون تو درجه دمای خونه 2 ساعت هم اونجا خنک بشه، بعد بره توی یخچال یه 3-4 ساعتی هم توی یخچال باشه، بعد درش بیارین. میتونین با بلوبری یا مثلا توت فرنگی هرچی که دارین میتونین تزیینش کنین و نوش جان کنین. امیدوارم اینو درستش کنین و همتون لذت ببرین. Let's go!